سلمان خوش آمدی. اومدم این گفتم مزاد بشورم. Vese, ne. Ver, va, vero. Vero. آخی وای می هرچی رحم و دین سمانه چی بیایی به تل ضعف کنه نیا نه اون تو اشکنم سی خاطر به سیلیان ساره نارم شنیدنی با چه دمی ضعف کنه خم تنا خسته و بیرم اگر تو بیری خوبی محمد ایده
بپر سما بپر بسپا بیا بیا برای همو چونه بیا بیارش چونه بیا نه بابا الان یا بابا جون بابا عزیزم واسطه الان یارم بعد ده بابا بتاجی بروف من مارال آوردم ای جونو مارال آوردم تو سلش کنی چه مدوسه ایش جونو نه بابایی عشق بابا من متاسفم چی تنو بوبی قسمت بیتنو بوبی سمانه هم قول نیکنن اون خاچه سخون کنم دوی من خطم میدونی ای کار چه تیتنو بوبی باعثش هبی سهم الله هم اومه گتا ای خون که ما چه کنم ماهانه خام ای دوباره بو به پرورشگاه ما قبول نکردم سهنه اون چه کنم اسم مزبورم یه زنگ دارم و پاسگاه که بیای با حقیقتش سمانه مزیده من هلا اطلاعش نسیدی بتری یعنی تا ضعف کنم باید بزنی جون چه بیای ساله نی باید پرونده سیم تشکیل بره چه آقا یه چه زنی چه میله داشت چه رشی چه وسط زاد باید زنگ اجدام بیا باید نه مستطر رو الو سلام سلام جناب سرمان حالت خوبه؟ سلامتی؟ اداره پلیسه؟ بله قربونه جناب سرمان مو یه درخواستی برات دارم یه جریان زندگی من باید خود حتما بیایی باید بیایی ایرو این جریان من مشخص کنی موضوع چیه؟ کسی چه؟ وقتی زن چه میره داشته بود چه حالا طلاقش نسیده بود ای بویی بره مثلا باش چسته مثلا ازدواج کنه؟ یعنی اشاره کرده؟ نه با سوء تفاهم و بیره که با یه کسی چه یعنی خیانت کرده؟ خیانت کرده رفته باش چسته عروسی کرده بعد اثر چه سوء تفاهم و مثلا و بیره ای آقا چه باش عروسی کرده را دیگه با همسر وقتی مثلا همی خیانت کرده که هم باور کرده عروسی الان هم نونم تو کردن اونو الان من هم ایسو زنگ زیرم هزینه واقعی منه الان خب حالا طلاقش مو نرامه ایسا زحمت بچش هر چند چه رد دیر تا بیا ایرو ولی بیا ایرو این جریان مشخص کن من هم تا بچه دارم به خدا قسم بدبخت و بیرون که خود به خدا بیا ایرو هر کاری کردی بعد تا سمانه اسمش هم سمانه ما وظیفه مراجعه شکایت کنیم از خودم میاد من قربان برم دست در نکنه چند دقیقه دی؟ چند دقیقه دیگه خودم میرسیم من دست در نکنه ممنون تام قربونت برم عزیزمی ممنون خداحافظ من پاسگاه الان یام تشریح تنین با مشخص کنه
سو چیزی نه واقعی منه چه تگومه آره والا نیست بادی یا بابا ما اندریش کو برو بار ما برو نه برو بار نه پاسگاه بیایی تشریف ما روشن بابا او ظرفه می بیدامت خود او ظرفه با خون ما بیا پشتم اصلا بیام جرافتی تبي تطابني خيو بعيدة تبي تطاب مكان أنا راس ماني برمي هذه بتاخذ بيو ما داينا أقدام ما خلينا جد ماهان إمارات ليجا رزش سمانه خدا لعنت سمانه نچین یایلو işte yetiştireceğim وصلت بابا اما بدرم باریا این سال این بهتر هم سکریمو güzel. Bu ne zahmetim ya sardı.
میخواد بالون بزنه اوری اگر پاسگاه بیاد تشریف معینی اگر سمانه بیا ایتون تو راستی که نه یه مایلت زمستون یا سردی با ما که چه کثیفی بود اپا بیا وای چرخه بو ما چرخه ماهانه چرخه بو بپا چرخه بو بینه بخیر نه بیا بدن بینه بخیر بیا بابا این چیز باری ها سرمان ماکو استاد بیا الان واسه تکنم ما خده برو بیا ساخت بیا ماکو ده برو بیا ماکو برو بیا طبعا نمیاد ما خدینه ماکو رئیسی بود ماکو بپوش علی بپوش لا اخی بخونا سید بخونا بگه انا مشکا قم قاعد بگو انا مشکا قم قاعد چی گفته بگو بتاخد بیا ها بتاخد بیا تخت بیا از داوی بجی برو همی تخت بیا بابا بیاش بس دیگه بابا ما نه کاری نکنم حالا بعد چی میگم نظر ایشی میاد مثل دو ساخت بیا بیار ساخت بیا ها چیکه سپات
على ما لا يا ستة بابا ايه اشياء جديدة مثلا مو کارم رسم یه دقیقه خواهم برم یکی نام یا خود جکی آمونه دینی آسی خواهم برم بعد بمونش ماهانی آسی بخاطر همینا چگون باید سمانه حتما بیایی واسه گاز یه چیز راست کنم ما هم خیلی بابا اگر ده سمانه نومد اصلا زن نیست اون چون ده واقعا سمانه خوبی حواسم چه سمانه اینه ما خیلی میاد چه راست کنم؟ ها؟ چه راست کنم؟ Tak se, vamos com. Baba. Huh? Marco. It's okay. Co ty baba, broła tu. Nie. Ja, بخد عزیزم جونم ها صار بی زبطی بردا خفیف نه خیلی بابی مایو بیا بیا ما بیا بیا ما یو Rassuage. Bora, vizinho. Bora, viu? بدون اسم وراك فاسام خود مكتو بار يا خا بارون دي بتا بعملوا مية مسات ساعة يا يعني دوزي
اگر زیراز بشه خیلی خوبی. وای همه بجی وای وای بارون داری خوشی خودتو باید مالا دید هرچه هیلو چی کنی بلیش بود نه چی به مدالت همین جایه من اینجا سکار کردی؟ بفرما سلام جناب خوبه؟ خیلی خوشم جناب یه داخل سلام کار دارم آبی واقعا متاسفم بخوام بگم ایسا خو الان خیلی خشم من مثلا سری که به حال روز ما اون بسه سوا بیرو دویش درست تازه مرد دویش نمورده؟ بوده تازه داشت مزن خب بله ایزن ایچه اول بار همو ایزن ایچه تازه سیسی مرد اول بابا مو خیانت چی بوده بعد بار پشیمونه بود متی اول بار هر رئیس نمیشه اون مرة یه پیای به اسم سزاد اون مرة دروگ با یه مثلا و تو همین تخین خیانت کرده همه اون قشنگ مثلا به فرصت با هم صحبت کنه فلان و اما اون مرة مستقیم با عروسی چه طلاقش هم من نسید الان زینه مورد ایسا هم هیچ کنه من نوار مضاف کنه هم الان زینه واقعیمه الان زینت چه مورد بعد تو باید زینت این چه زندگی ها اروبی ها زندگی چه اوسه چه زینت زندگی ایریتش یه بار من را نومده نه او بار هم چی نعلش بیا سزاد الان بدون طلاق را باید ازدواج چه الان بدون طلاق یه بار من ردام سزاد که بار نیه تو اصلا یه حق نماشه کار بکنه خب الان ردام مخیانت بعد به خاطر چه تیانی تراش این چه که خیانت شدی میگه به خاطر چه تو خیانت کردی من حرام با عروسی چردم الان 1000 بار رم میگه دوست نارم این رد بوس صدات میگه من نخوامش الان جریان شما استوری با بریم نه اونم مثلا پشت صحنه سنت چه صحبت با برای تشو خب در پنی بزنمتی با تا گبرو در پنی بزنمتی با به دست برم وحشتر ما بیا بیا کپات تابریم به کپات تابریم
بیا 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 بتا بریم یه هم دو بسته بله، بریم ما- یه دیگه بیا با زاره تو گرام که خونیسو من مترومه نه دست در درست زارش هست که مترو خیلی من میرم شرط مامان کلاپاش این دیوار دو بسته است یک کو خدا بچین که اصلا نیتاری میگی تو بعد گردیم دیگه اصلا داغون رو بیدم بتایی که نه داغون رو بیام ما بیام ایپا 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 تا برای تیش یه باش صحبت که بگو با تو چه؟ باب رای تشو یه چه میره بیت لاخ نسته سیسو میبروسی چه؟ مکتیم الان میره درست چه کار ها کاری ما اومه همینجا اومه ها اومه همین رو اگه با اگر ستو توافق نچردیم دوباره یاد ای خاص خوش بخو دیمان بسی چی که اری بازن سال شده سی شو اورد این بنویس اینجا شونه تا بیا اورد اگر چه سی تو فهمده تشکیل الان ما وی بارون وی سیکو الان هوان او چیز بار یا من سال خطه نه نه زشت طبعا ما ببغنا دیره اونه شو کرده ما خیلی داریم تشکیلات صداد الان صداتی که ما سوب اسمش فرمانده تو داخل اونو میگیم به آره همونه ما شما چند وقتی به نام صداد داخل فرمانده هست نزدیک چه ما موتور میاد دیره دیره موتور نه نه اولش ما هذا كفا مركبات ويسمي ازيت كلمه خاستانش شوف ناس انا كان انا لويتو طبرين یه هم سمانه یا آقا یو اومد الان اینه دونو کدن الان یه مرد بود که مرا مثلا می‌کنه با یه دیگه نداشت
نه که بگو مثلا عاشق شد میره خدا چی که بگوی مثلا رایو مثلا بگوی بودوار مثلا خاص عاشق میره نیه رو باید تقریبی متعوب شده ناش مثلا میشه صحبت کنم رئیسی سمانه ايش اساسا انسان یه حق خشافون رو بگیری الان یه چیز میرشون با تحقی با عروسی چی یه چیز تو نرسی میره داره با تحقی با عروسی چی اون خود زنگ داشت قلت له يا خالتي بس تو خیانت چه چیز زنگ داشت خدا مو دایان نشانه تو نمیدن یا آن تازه تازه زنگ دیگه مو اول قبلا اون میو دایان اینه که چه یا یه همسه چو یه دیگه شمرده دیگه شمرده تو چه الان یا این دیگه بود لا نه من دی خامسه الان نه یه چی میراث می‌قدن میراث می‌قدن چی باقی دواشه تو باید صحبت کن اگر تو عاشقی بیری قدن ها اسمو عاشقی بید اگر عاشقش بیری بذار که فایده داشت برای وینه بیچی داشت نرا همین الان زنده من دی خدا با چی دی چه وقت این سری چی کنی آقا چی کار چی دی بیورو بس کارش رو حل کرد تنیابو بیشتر به این تنیابو چی دی بس همه کار چی بات کنه بس چه نه من الان در حال حاضر سیسی بیا با ازدواج کنیم و میراث اینو نمی‌ویسم چه سیسه طلاق نسلی رئیس بازی کنه اینا نمی‌ویسم چه زن داشتی این چه دی الان پینا نمی‌ویسم همه تا نمی‌ویسم یه درخواستی بتام الان توضیح برو لا حتى تجيب ليش تو الان ازدواج شدی درست ها یه خیانت چیه تو هم تو خیانت چیدی هم تو خیانت چیدی خیانت چیدی خب میرد تن ایخا در حال ایخا تن خاص نی خاص تو تن ایخا الان نی خیلی قدر چه نخیر کنی چه الان بس داره میره نی خو قدر چی ما بگو کار چیه نی ساز باید ها نی سازه الان چه دی که بچه داره سیگنی ها نیست سازه خب قدر چه دی ازدواج هم می‌ذاره کنه اما زریان ایشا زریان ایشا تو هیچی بود خیلی تو نشمیشا دایان یو موسه چه دی بچه من رو تو من همین نگاه آقا داره رو قانون قانونی هنیش نیکنه تو قانونی باید ازدواج نچی تو قانونی باید ازدواج نچی یعنی چه یعنی آدم به صورت مدار نمیشه دیگه ها فقط چه خود مرد قانونی همیشه کار مثلا قانونی نه الان تو اومای متصادو دیدی خود دی زنده ای من این متطابقات تو شماله باش برا خیلی باش من نیرم خیانت که زنده میخواد کنی باید میخوامه الان چه میگونی خامه باش برا نیرم میخوامه با قانون ادا کردی باید بدون طلاق بدون طلاق زن سیگری تو ها بزنه بچه بزنه بچه رفتی چه رفتی چه رفتی چی رفت با کارگری والله نمیدونم باز زنه مردم کارگری بیام آقا یه خیانت عاشقی بیام اوسو آه راستی این حد اگر این تیز روشن داره ایگو ما خیانت چیمو و جنابالی صلاحی داشت رفتی داره صد تا زن بی صد تا زن اگر بخاطر بچه اگر بخاطر بچه اینه ای خلصی صد تا زن بی باشه ازدواج دید
بس داریو تنبی ده باید پیل بچیدی خب پیل بچیدی چه وقتی چیو بعد چی دایلو وقتی چیو تداخل نسیده برای تسونیش باهاش پیش دیداش هم بچیدی خب پیش چیدی چه یکی نداد چیزی آخر شورش اما اسکیده نگرده اینه ساکت صحبت تو یکی مقصر دن. تنی به چه کردن نه سلام دوست دارم میره نمیخوام خاطر اقوام صدات میخوام میره نمیخوام یعنی نه بخواستم مدار همیشه برای برو داری برو بس فتاز بیرون قشنگ صحبت بکن مقصر تو اولی کسی که مقصر اولی کسی که میره مشکل اوه محمدی به شده خیانت چی گفت یک بکن یک چی محمدی که رو خیانت چی بعد شوبی رفتی که مدرک چه گردم مدرک چجوری سی سمانه چه میرش خیانت چی یعنی خیلی سیگنین چه خیلی هنه و بخور وابسته کنی خب یا مغز بی بگم بلا تو پیش کار چه تو مدرک چجوری سی سمانه چه باید ازدواج خب این فراموش کنی خداش نسی طرفی ایسی دیدن دوشت خود داری باید سه برنامه چی شاجو بده الان ما چه واقعی برو باش استای دلم الان که دوستش استای داری دلم دوستش دارم الان که استای دلم دوستش دارم اومدنی یا باید برو. دوست ندارم تو وقتی که همسرت فوق چه اومدی ما اومد. نه نه صحبت یه بار اومد او یا بار ها تناش خدا یا بچی نداشت یا نداشت یا نداشت یا اون نداشت. موقع یه دوستش داشت آه بخاطر نه یا خاطر دوستش دارم الان چه بچه دارم چی خامه الان تو بس داره نی خامه یو باش سو بره استفاده چه بدبخت یا اخ ناری کن تمام همش کنه سو استفاده چه چه کنه سو استفاده چه نه اقوام چله پوچه دیده تو سو استفاده چه من میفهمی باش بره نی تو باید زندگی کنم باش بره زندگی کنم نه شما ارزامی زندگی من یا بره زندگی یا باید بره هرده چولش میخوای میسرش یه کاش انجام بده آنو بیرون هرده تو لبوم زندگی حالا بره زندگی یا آنو بیرون دو بیده یه قاچ الان یه خواب تو یه نیخی نه آب یکی یه نیخی ها یه نیخی میخوام خو وصلت باز داره کنه خاطر بچه یه زله داره ندم نمیخواه از مدرک جوری چه مثلا الان بچه دار بیده بیشتری خانه نخواد الان برای دخواه صحبت کن روزیش بیاد روزیش بیاد این زندگی دراز نه اگر دراز نبودی باید بیاد مقام داد اگر زیاد دراز نبود باید که دار صحبت کنه باید سکم من نمیخوام رو من فرش ندیم تو ایما دونیم چون تو به درس شهوری زرگی که تا چی خیلی خب اگر یه چه الان ایخواد چند بار ایایی رو تلاشی کنی چه تو با تو زندگی کنی تو سیتی میری باش من بخواستم دوریم ما میرسم تا اینا برا اصلا اینو من نبیره این نیومد تا او خبر چی بالا سره واقعی انت را دوست داشته من اینو نبیره خب جون تو ما سیتی هم میخوای سرمه دوست زندگی داری می اینو دوست دارم دوست داری تو دوست داری خاموشم اون وقت را رفتی با بخیسی دیگون دادن خیانت چه دیگه با ما خیانت خیانت کردم. نه او خیانت دیگو خیانت چه دیگه رفتم مکو خب رفتم مکو یا دیوار دو بسه اصلا گنج پس نه خیابون مرده بی صرف ریخ نه. الان در حال حاضر خیانت چه ایگو اون زن با تو چی دیدی این زن عشق من نوری خیابون. یه هم زنه گولی خیلی نموتی ایران وقتی که میره شوخی اینه کنه خیانت خب الان آقا ایران درسته باید چیده ازدواج الان کنه. درس بشه بود بالا ایران باز برو. یا باید همون درزا با عروسی بچه با بیومه بنا موسیقی عروسی با زن بی سنش چند بی گول خه یا الان- گول ایزی با تو اشتباهش یه گول ایزی گول ایزی گول زیون؟ این زنه تو گولی خیلی نه من خیلی عقل داشتم خوب من داشتم من نمیخوام این سامان بهش راه میره راجع گوزه یه درصد کن یه درصد بفرمون که صد سامانه دوست داره بیرون زمان میبینه ولی وقت دارم سوگش استفاده وقتی که چه الان جهان نبردی بسی بیام برا مو زور بگم الان نبرد بخوام بسی خاطی الان تو کسی چی که بشینه کار دوست داره نیم. ما یبو الان بگم تو اصلا نخواین ببایو اطلاق نسر اصلا یه نمیو به خاطر میخواد چی خب، نمیتون راست اطلاق نگه نسایره ازدواج کنی ایره خیانت کنی تیره خیانت کنی تیره خیانت کنی نه سروا سالو نبیره نیخ نیو متای بام زنده نی چه ساچه باید این سلام رفته برا. ایشا باسی تو بسنزم صدا تو سامانه و لیلا خوشو یه پرونده دارم دارگاه یه خیلی تازه پرونده تشکیل 30 شاتاش ایشاتانه زراتون درست نه میخواد دقیق بسون نه زران یعنی بخاطر راقت بده نه من نیست مالی به تیسونو خوش مضبوط راقت الان پیلان تلاقش برو
انا پینا اطلاق مو بیلند شو بده لغت نیستونو خب چه شونی بالا ایشانه فکر کنم فرمانده ادراکات قبل یه بارده یه بگو الان داره ها یه بارده یه داخل پرونده خشو او چه خشو نیست ولی یه پرونده خطونه باید کاری دیشی ایشار چه دیبلیسی شو بوی داخل دارگاه پرونده ایشار ادراکار زدار شو اسم تو بگو لطفا محمد علی حسین و بربخت تو بین سیرم مار بخده خب محمد تمام چیلی چیو چطور خیانت چطور چطور رفتی الان چطور یه خیلی چطور میخوستیش اینو بگو با مو خدمت رفتم یه کارگری خب رفتم کارگری چند رو خب یه دوونه دیدم چیزا واسه ایت نگی خب ده تا چه رفتی و کارگری یه زن دومدی یه زن دوم یعنی اولت پیش نبی نه نه خرات کاری چرا نمیکو خب بعد البته یه سوء تفاهم هم بود رفتی سر کار چند رو سر کار بیدی 2 ماه بیرون به نظرم نزدیک 50 و 60 رو بیرون برگشتم واپس اومدم توی سمانه خب اومدم ایرو سمانه گفت ده چیه که میشناسم خب وقتی که تو اومدی رو سمانه وزگی خیانت چه دی؟ سمانه یه سری حافظه به دست داد به خاطر یو یه تصارف چی بی تماس واقعی بی را باز زنه مردم اول خیانت محمد به سمانه درست برگشتم اومدم تا سمانه حافظش به دست داره زمانی که حافظش خوب بود بعدا برگشت سکون قبلا سمانه تو نخواست خب وقتی که تو خیانت شدی اون روز بعد تو نمیخوام همین خب الان اوسه که برگشتم اون حافظش به دست داد زمان که حافظش به دست اومد ما خوش لی حافظش صدات اونو بیشتر می‌بینید به خاطر حافظش همه دست داد و دروغ گیم که من مردم در صورتی که من کاری کردم این نقشه این هم نه وقتی باز زنه نه کار کردی نقشه بنبی خب الان ایسو خب هیچ الان من به زینه هم درسته که مرده خب الان چه زینه من چه من مرد بی یه بار اومدم سزا نداشت چون که اون موقع سزا تو وقتی که اومدی تی سمانه گیری خان رفتی رفتی تی همسه اولی همسه اولی خب با همسه اولی با هزار کافات با زندگی چی زندگی چردی خب بعد گیری مرد درست موقع زامه گفتی مرد خوب چند نه هم نادون عقل نداره گوده جای شده وقتی که همسر اولی مرد اومدی تی همسر دو همسر دوم الان میره چگونه زیبی دیگه دوستش نداره اخی کن باید نی آقا تو که در همه چی تنشتم الان تو در حال حاضر نقطه چی تخیبت برسی یه نه خب که ایگو یه همه هر چی تلاش کنی بدی سمانت نه ایگه نیخواه خب همین الان ما باید سکنیم هیچی یرم دارگاه حاضر که نه حرفتون رو اینو نشتم بیو انگاهی کن سوای زندون خب بعد تو چه چی کو تایید کو چیده بود سینما با ایده تا هرش دروغ بود آقا دروغ باش که تاکسی خود ما صحبت نوشتیم بگو بگو سی وقت باش بگو سی وقت نه چی سی واسه ما یه دونه خیلی همین زندگی که زمان قبلا شوهرش دوست داشت شوهر ها یه ایمات تا خیلی دوست داشت همیشه دوست داشت همیشه این زندگی که آروم این زندگی چه ایتونه چم چه راستش چه تو دیوونه و بیدی وقتی سزا میخواست چیزی داری اوسه از اولی راه کامل چه یه سامی تو خام راه کافی این هونه است ما قبلا سری هونه بس شدی سگ بابا این هونه ما سش خیلی داره این هونه مال منه نه مال این مال منه این مال چی؟ اگر سمانه ده نوبت اگر سمانه ده آخرش دنیا این تو مال مظلوم کلن بوش و بدر بمونه زنده اگر استه اسمک دیونه آقا بیرو
چیکو هونه مال بده مال چیکو بده. مال همش تو مال میده نه صحبت واسه چیکو هونه مال بده خیلی بوشو ده یعنی تو بدون طلاق یعنی بو در ویت کار نه آره میتونم. نیوم ما اول بار ما خیلی زمان طلاقش میدم ایدو. من یا بخوام اومده سامو بیشت باید بیدا زن بده من صاحب صاحب من تو تماسه من صاحب من شو باید ایده این ساختمون مال منه مال منه کن منه یه خاله متوسط راست بده روم بس من سیو هونه این زنان ایشا باید قانونی هده این حرفه سیکتی میزنی هونه مو دیگه ما طلاق واسه ایگو طلاق نیرو و همار کاری که اینو اله چی سیخت لابیده قانونی یه چی نیستن چی هونه تو این چیه یا دو کوه یا کو زمین این چیه اینو ما نیست آخرش مال میگو توش خط دعوای تو مال ما چی چی باش برا بنویس امینه آخرش تو دعوای سنا این هونه مال منه هیچ که حق نداره یک کلمه صحبت کنه درباره اوس بعدش اوسی راست کا یک دستمان نومه کش اوسامیه کش اوسامیه کمیه تویومه همش شما نمیرو اگه به با سر خیانت چه باید زن مردم من نه سر خیانت چه این توار زندگی ما بیره تا سر روی به صدا نیو بی ره و داندار نیو مسیما نیگو سی صدا نیگو دلیل به صدا سیما بگو این ره مثلا این ره مرجعه گفتی که سرسزاد هیچ حامل نیوبی اومد نفهم ها اومد من خواستین به ایگه برات خانواده من دتن نیخوام توش به صدا نیو اوسمیه سر رو دوسی عاشق میوبی هی سلام اینجا و میشه من بانک مچی من دست آخر ده یه سری جری بستم اوسم آخر مدرسه اوه ایگه خیانت من ده باور جو یه سری جری بستم دست آخر من با میبای عروسی کردم یه اوس لیلا انو یه سری به خاطر مو لیلا نزدیک اوسم یوم الان فکر اینو نوشتم سزاد کنه قبلا این خواست دیگانه ایزی خب الان چه دیگه هم بارداره کنه میخواد نه نیخواد شوهر دوم یا و دین نیغه بگو اینو یه نخوام همینه اینو نوشتم اینو نوشتم خب امضا کن یه مرا بقیه چه صحبت بکن بیا رو بنویس امضا کن این امضا چیه خب اینو داخل دارگاه خب نه یا نه سکری اینو داخل دارگاه اینو نشون میدی یعنی بلا روز تایم بره تا خیانت چی بدون طلاق ازدواج کنی بدون طلاق چیزی باز یعنی کاری این سی بدون قانون جناب سلام تحصیل سزاد سن اصلا سزاد تو میگی تنها کسی چی رو تنها کسی چی رو بیگناهی این چیه یعنی یه بیگناهی رو بگم بیگناه رو مکا کاری نیست تا الان لیلا داخل چه صبح دارم چه خیانت خوش زن داره من کارم چیه ده این الان اینه برو داخل داره چه داخل داره بیگن یه زن دیگه ایگو میره بخوام خوش پشیمونی بو یاخته نه اینا ما پشیمون تا صحبت کنم هی صحبت کنی یه بری داخل دارگاه سه شو کنی بعد دوباره زنها تو مثلا عدم مثلا هی می بدین با دوباره هی بدی سوی کوی اون ساعت شاگی مداخله برام ببره ده مش بگه بازار کار اشتباهی سامان همیشه باش برا با تی خود چه تو مثلا چه ما بتابره ما بتابره میخواد تیماسن ما بتابره ما بتابره ما بتابره صوت ما بتابره ایزا ما رفتم ولی حتی ناچه حتی نفهمید زن پشیمونی بود پشیمونی فچه اینو به داخل دارگاه تام فچه خطر کن داری گوتو ماله بوا اینه بوا تی نیسانی تی نیسانی گو قانونی آنی گو نیخوامه روبا بگو خواهد راستش کنی خواه اما یکو برای وقت تو خوش نوچی بویی انا برای کوده چی سلت پی الان در ناراحتی خیلی ایشان در باز نکنی نه سلامش بگو تو خواهد بدنی خواب یارو همون اول چی میره همون اول سکن همون اول چی میره خیانت چی بیوم شکاب چی اوسه نه نستم اوسه ما عقل داشت نه عقل داشت نیما پشیمونی بود گناه ایبتیار اجرت خط اجره گناه ما تنجره سیاسر کار چیش بایم چه چه صافه اش سیکو واسه باش نیره واسه باش نیره
سالی خام الان قانون ما هر چی قانون بگم قانون رو مگه برام تشکیل در ساکنی شاه صفات خیانت چی حالا تو اصلا شاید اصلا یه سال درست بود شاید چند ماه ده این زریان درست نیست نقشه سزات الان هم شوی باید پیجی شو آخه درست بود با پیجی شو باش به تابره رات هم یه دیده راز اگر دیران زوبی باید خود با بیایدم دمو در خود پیجی پنده باش نم زنگ منی برام دیو فرمانده تو سامانه به دست منه فرمانده صدا به دست لامکا خمه به تابره شو نیست ما تابره سوام تو تا شام تو گاز میدی اصلا